اوکی، بریم سراغ تایپ اسکریپت 5 و 7 نسخه بتاست. ولی اتفاق خیلی مهمی توش افتاده که خیلی خیلی کمک کننده است واسه توسعه دهنده های کتابخونه. اول از همه این ساده ترینش رو بگیم، این که خب یه قابلیتی که فکر نکنم اونقدری کمک کنه. اون قابلیت اولی که اومده خیلی چیز ساده ایه. اینطوریه که من این متغیر فرض کن دارم به اسم a که این استرینگه، و بعد اگه مثلا یه شرطی برقرار بود میخوام این a مثلا true بشه، لاک کنم a. الان من اینجا ارور میگیرم، میگه که وریبل a قبل اینکه اساین بشه داری ازش استفاده میکنی. من میگم خب اینجا اساینش کردم دیگه. میگه که نه، توی یک مسیری هست که اساین نشده. خب پس یک حالت میتونه وجود داشته باشه که وریبل a همچنان ناندیفاین باشه و ما مطلع نباشیم. این خیلی مهمه. این روش کد نویسی بیشتر روش کد نویسی لو لول سیه. ما اصولا اینطوری توی زبان سطح بالایی مثل JS کد نمی‌نویسیم. مثلا اینطوری اصولا کد رو می‌نویسیم، از کانست استفاده می‌کنیم که این مشکل پیش نیاد. مشکلی هم که این روش داره دقیقا همینه. یعنی حالا این کد خیلی ساده است. فرض کنین این یه فور اینجا باشه، توی حالا با سی کد نوشته باشین اینو زیاد می‌بینیم. توی این فوره یه ایفیه که اگه یه شرطی برقرار بود مثلا یه فلگی رو ترو میکنه و بعد مثلا بریک میکنه و بعد این پایین میاد میگه که اگه مثلا ترو بود این کار رو انجام. دلیل اینکه توی جاوا اسکریپت میگن از کانست استفاده کنین از لت استفاده نکنین و ما یه قانونی توی یه لینت کانفیگمون داریم که اجازه نمیده از لت استفاده کنیم، دقیقاً همینه. به خاطر اینکه وقتی شما یه همچین متغیر رو یه جایی تعریف میکنین اول تابه و بعد بهش مقدار نمیدین و مقدارش قرار بعدا مشخص بشه، این میتونه یه اوورهدی رو برای دیولپر به وجود بیاره، برای کسی که میخواد کد رو بخونه. خب یعنی مشکل این روش اینه. روش سنتی اینطوری بود. سه تا متغیر تعریف میکنم و بعد حالا توی مسیر تصمیم میگیرم این متغیرات چه مقداری میگیره. مثلا در نهایتم میگم که اگر مثلا این سی برقرار بود، بیا مثلا a به علاوه b رو برگردون. در غیر این صورت مثلا a منهای b رو برگردون. حالا این وسط هم کلی کد فرض کنیم داریم. ما مثلا این وسط یه عالمه کد هست که این کدای این وسط مثلا این 7 خط کدی که نوشتیم تصمیم میگیره که c چی باشه، a چی باشه، b چی باشه. کسی که این کد رو میخونه باید در نظر داشته باشه سه تا متغیر تو این تابع تعریف شده که هر لحظه ممکنه عوض بشه. حتی اگه همین اول من گفته باشم این یکه، خب من گفته باشم این یکه، اینم فالس اول کار. این لته به هم میگه که هر جای کد میتونه این عوض بشه. الان فالسه، من باید این مثلا 6 خط کد رو بخونم، توی ذهنم اجرا کنم که بفهمم اینجا سی تروه یا فالسه. پس برای فهمیدن این یه تیکه کد که آیا این ریترن میشه یا نمیشه، من باید اینقدر کدو تو ذهنم اجرا کنم و تازه بفهمم چی اجرا میشه. دوباره باید توی ذهنم همزمان سه تا متغیر رو ترک کنم. A الان چند شد، B الان چند شد، C الان چند شد. و حالا جدا از اینکه یه حالتی میتونه وجود داشته باشه که اصلا این C مقدار نگرفته باشه و همطوری فالس مونده باشه و یه باگایی به وجود بیاد، منتال اورهد برام به وجود میاد دیگه. بهش میگیم کاگنیتیو لود. من همش توی ذهنم توی حافظه فعالم نگه دارم که آها یه ای هم اونجا بود که یک بود، الان یه دونه زیاد کردم توش. ولی وقتی ما از کانست استفاده میکنیم، همینجا ما باید یه اکسپرشنی بنویسیم که این مقدار مشخص بشه. اصلا این اکسپرشن خیلی هم پیچیده باشه، مثلا چه میدونم یه ترنری باشه، مثلا اگه یه عدد رندومی بزرگتر از نیم شد اینو بذار مثلا یک. در غیر این صورت اگه یه عدد رندوم دیگه مثلا کوچیکتر از نیم شد اینو بذار 5. بعد بذار a به علاوه 5. a هم اینجا 4 بود. با این درسته که این همچنان یکم پیچیده سخته که بفهمم مقدار نهایی این چی میشه، اما مسئله که وجود داره این کانسته بهم این گارانتی رو میده که تو اگه مقدارش رو اینجا حساب کنی تا آخر تابع مقدارش همون میمونه. پس اگه من اینجا یه ایف بذارم b بزرگتر از 10، اینجا 40 خط کد وجود داشته باشه، اینجا گفته باشم اگه b بزرگتر از 10 ریترن کن فالس، من میام اینجا b رو این یه خط رو میخونم، حالا یکم فکر میکنم که این مقدارش چند قرار بشه، مثلا در نهایت میشه 4 به علاوه 5 مثلا که میشه 9 و بعد میگم خب 9 بزرگتر از 10 نیست، نه پس این کار نمیکنه و دیگه این 40 خط کد رو لازم نیست بخونم. پس یک دلیلی که ما از کانست استفاده میکنیم اینه. ولی خب محدودیت میاره دیگه. محدودیت اینه که ما فقط میتونیم اکسپرشن داشته باشیم، نمیتونیم از استیتمنت استفاده کنیم اینجا. و حالا اون مشکل رو یه جور دیگه حل میکنیم. اما فرض کن حالا همچنان ما توی یه جاهایی هست که ما همچنان میخوایم اینطوری کد بنویسیم، میخوایم متغیر رو تعریف کنیم و حالا یک اتفاقی میفته، این متغیره مقدارش مثلا عوض میشه. خب الان تایپ اسکریپت اونقدر باهوش هست که بهم بگه که
یک مسیری توی کدت وجود داره که میتونه اتفاق بیفته که توی اون مسیر ای تو همچنان اینیشیالایز نشده باشه. جلو خیلی از باگا میتونه گرفته بشه. این قابلیت خوبیه، ولی با این کد استایل دیفکتو استانداردی که ما داریم خیلی مسئله مهمی رو حل نمیکنه. اما آپدیت بعدیش خیلی مهمه. آپدیت بعدی پس ریرایتینگه که یکی از رومخترین مشکلات تایپ اسکریپت کامپایلر بود. پس ریرایتینگ چیه؟ ببینید ما توی تایپ اسکریپت وقتی مثلا یه چیزی رو ایمپورت میکنیم از یه جایی، فرض کنید اینجا من اومدم گفتم assert رو ایمپورت کن یا اکسپورت کن از فایل assert.ts. چرا اومدم این ts رو گذاشتم؟ به خاطر اینکه شما شاید بگین خب نه ما که این ts رو نمیذاریم اینجا، ولی مشکل اینه که این روش استاندارد اکما اسکریپت نیست. اگه شما با این روش کد بنویسین و برین یه جا که از سینتکس استاندارد استفاده میکنه، کدتون کار نمیکنه. مثل دینو، اگه توی دینو این کد کار نمیکنه. توی مرورگر یا توی دینو اگه بخواید کد کار کنه باید آدرس دقیقش رو بدین. نمیتونین بگین خب من مثلا نصف آدرسشو میدم بقیه‌شو توی مثلا ماژول رزولوشن خودت برو پیدا کن. نود این کارو میکنه مثلا. ولی اگه بخوایم با چیزی که اکما اسکریپت تعریف کرده جلو بریم، باید این ts رو اینجا بذاریم که دقیقاً بگیم فایل کجاست. خب این ts رو اینجا بذاریم یه مشکلی برام به وجود میاد. مشکل هم اینه که ما وقتی که به تایپ اسکریپت میگیم این فایل رو کامپایلش کن، تایپ اسکریپت میگه که اوکی من مثلا اگه اینجا تو یه تایپی تعریف کرده باشی مثلا a فلان مثلا استرینگ، من اینو واسط حذفش میکنم. این دیگه کدی که تو نوشتی دیگه، من اینو چیکارش کنم؟ بهش میگیم که ببین ما اینجا کدی که نوشتیم پسفندش .ts، ولی وقتی تو کامپایلش میکنی این اسرت دیگه پسفندش میشه .js، یا اگه مثلا mts پسفندش میشه mjs. تو میای این پسفنده رو عوض میکنی ولی نمیای این ایمپورتش رو عوض کنی و این مشکل ساز میشه واسمون. من اگه بخوام اینو نشون بدم، مثلا اینجا من اگه با tsc بگم که اینو برام بیلد کن، مثلا بریز توی دایرکتوری لیبس، اینجا جنریت میکنه، میبینم این همچنان داره میگه مثلا ایز بولیان، از ایز بولیان ts میاد، اما ایز بولیان ts دیگه وجود نداره. من اینو ترانسپایلش کردم به جاوا اسکریپت، الان اسمش شده ایز بولیان js. تایپ اسکریپت گفت که نه این مشکل من نیست، من این اصلا ربطی به ترانسپایل کردن کد نداره. اگه مثلا این کد رو شما اینطوری نوشتین، خب همون کدی که اینجا نوشتین رو من میذارم. ما خیلی وقتا اصلا اینجا اینو JS میذاشتیم. خب یکی از روش‌های حل این مشکل این بود که من ایندکس TS اینجا دارم و کنارش asset TS، ولی من اسم اکستنشن رو میذارم JS و از اونجایی که کسی که میخواد این فایل رو اجرا کنه نود JS یا مثلا مرورگر یا هر کسی دیگه بعد از تبدیل شدن به JS هیچ مشکلی نمیخوره، چون تایپ اسکریپت میگه به من چه، ترانسپایلش میکنه، توی ترانسپایل شدم JS میاد. ادیتور رو هم دیگه اینو میفهمن، یعنی مثلا ادیتور رو حتی JS بذاری میره TS رو برات باز میکنه. اما توی ران تایمی که تایپ اسکریپت اجرا میکنه این دوباره مشکل داره. یعنی مثلا اگه اینو بده به دینو میگه که من همچین فایلی رو نتونستم پیدا کنم، چون طبق استاندارد اکما اسکریپت ES ماژول باید دقیقاً آدرس همون چیزی باشه که فایل اونجاست، پس این نمیتونه JS باشه، این باید TS باشه. پس این فایل رو من ریکوست میزنم، میبینم نیست، ارور میدم. حالا اگه ما بخوایم یه کتابخونه‌ای بنویسیم که دینو هم ساپورت کنه یا هر ران تایم تایپ اسکریپت استانداردی رو ساپورت کنه، باید TS بذاریم اینجا. و بعد میرسیم به این مشکل که حالا خب چیکار کنیم؟ ما میخوایم بیلدش کنیم، وقتی بیلد شد میخوایم این TS ها JS بشه، تایپ اسکریپت هم گردن نمیگیره. و این یکی از مشکلات یک کسیه که داره یک کتابخونه‌ای میسازه که با تایپ اسکریپت و میخواد یه پکیج npm بسازه که استاندارد باشه. این یکی از مشکلاته. من اگه بخوام مشکلات رو اس ببرم، مثلا شما اگه دقت کنید و برای بیلد کردن یک کتابخونه ساده که هیچ دیپندنسی نداره، یه ابزار آوردیم به اسم TSAP، یعنی از خود تایپ اسکریپت کامپایلر استفاده نمی‌کنیم چون خیلی دردسر داره. و بعد این TSAP 3 تا مرحله داره. یکی مثلا برای جنریت کردن تایپ ها، یکی برای جنریت کردن برای مرورگر، یکی برای جنریت کردن مثلا ES ماژول و CJS با هم دیگه. خب که من npm run بیلد رو میزنم، این مراحل یکی یکی اجرا میشه. مثلا من باید همه این فولدرها رو داشته باشم، یعنی به ازای هر کدوم از اینا باید جدا بیلد کنم. با چی باید بیلد کنم؟ مثلا یکی اومده یه ابزاری ساخته TSAP که تمام این چالش هایی که چطوری تایپ اسکریپت سر و کله بزنی که برای ESM بسازه، برای CJS بسازه، تریشیک کنه، اینا رو اومده مشکلش رو حل کرده که دردسر نداشته. اما باز هم مسئله حل نمیشه. یعنی وقتی که بیلد میشه یه سری فولدر ساخته میشه ESM CJS اینا، ولی اون فولدر رو برای Node.js کار نمیکنه، چون باز دوباره هر کدوم از اونها باید پکیج جیسون خودشون داشته باشن که بگه این تایپش ماژوله ولی این یکی تایپش ماژول نیست. خب این یکی تایپش کامن JS.
پس دوباره بعد اینم که بیلد میشه، من هیچ راه حل منطقی نتونستم پیدا کنم، اومدم یک اسکریپت نوشتم، اسکریپت بش نوشتم که مثلا بعد اینکه بیلد میشه باز دوباره بعد 3 تا مرحله اونجا داشتم، 5 تا مرحله اینجا دارم که بیام اون DTS ها رو از اون فایلی که جنریت شده بیارم یه جایی که شیر باشه، بعد بیام این پکیج جیسون ها رو بسازم بذارم تو فولدرهای خودشون و بعد بیام اون فایل ها رو یکی یکی بگردم هر جا پسفندشون .ts بکنم .js. یعنی من یه اسکریپت بش اینجا نوشتم که یکی یکی میره اون ریکوایر ها رو میبینه و میبینه اگه آخرش ts تبدیلش میکنه به همون ریکوایر آخرش js. خب این کار رو مانوال انجام میده. همین کار رو برای اون ES ماژول هم انجام بدیم، یعنی مثلا ایمپورت ها رو چک کنه ببینه اگه ایمپورت با ts تموم میشه ایمپورت رو با js تموم کنه. این اکسپریانس شخصیه که میخواد یه کتابخونه خیلی ساده یه سری یوتیلیتی فانکشن توسعه بده بذاره توی npm طوری که همه چی رو ساپورت کنه، نود رو ساپورت کنه، مرورگر رو ساپورت کنه، دینو رو ساپورت کنه و کامان جی اس و ESM رو با همدیگه ساپورت کنه. و این یه همچین اکسپریانسی ببینیم متوجه میشیم که چقدر دینو میتونه از مشکلات ما رو حل کنه. من توضیح میدم اگه با دینو بخوایم این کارو کنیم چی میشه. برگردیم سراغ تایپ اسکریپت. تایپ اسکریپت الان که دیگه دینو اومده و دیگه ران تایم های تایپ اسکریپت اومده به این فکر افتاده اوکی پس ما بیایم یه فلگی استفاده کنیم که اون .ts ها رو وقتی ترنسپایل میکنیم بکنیمشون .js. خب این آپشن جدید کامپایلره، شما اگه اینو بذارین و همون کامند بیلد کردن tst رو بزنین الان دیگه ببینی ایندکس رو اینا رو JS میسازه این آدم و این قابلیت اضافه شده. این یکی از مشکلات کسی که داره کتابخونه میسازه رو میتونه حل کنه. یعنی مثلا منی که این فایل پست بیلد داشتم اسکریپته میتونم این تیکه که دارم دستی tsr.js میکنم و حذف کنم و این مسائل برای من حل میشه. چند خط مثلا کدم حذف میشه؟ نزدیک مثلا 20 خط کدم حذف میشه، ولی خب این 20 خط کدی نبود که خیلی راحت بشه تو اینترنت پیدا کرد یا کسی مثلا یه راه حل ساده ای باشه. این یک کد هکیه، یعنی چند ساعت طول کشیده من بتونم بفهمم چطوری این مسئله رو حل کنم. من اینو اومدم گفتم چون دینو 2 هم اومده و این شیفت اتفاق افتاده میخوام بگم که چقدر چیزی که دینو میگه منطقیه و چقدر فلسفهشون خوبه. یکی از بزرگترین مالیاتایی که من اینجا دارم پرداخت میکنم برای کتابخونه توسعه کتابخونه بحث CJS. یعنی اگه CJS نبود نصف مشکلات من حل میشه، میتونستم TSAP رو پاک کنم و همه اینا. اما خب CJS رو حذف کنم خیلی ها به مشکل میخورن. یه کتابخونه دینویی بخوایم داشته باشیم اولا که دینو میگه JSR آورد، JSR.io در واقع ریپوزیتوری با دینو اومده و دقیقاً برای حل همچین مشکلیه. یعنی ما میتونیم کتابخونه‌های تایپ اسکریپتی مدرن داشته باشیم ولی تمام اون دردسرایی که آیا مثلا کامان جی ساپورت میشه، نود جی ساپورت میشه، نمیدونم مرورگر میتونم داشته باشم، همشون رو ابسترکت میکنه. برای همین اگه از دینو استفاده کنیم مثلا دیگه tsap لازم نداری، دیگه tsconfig هم لازم نداری، دیگه این اسکریپت هم لازم نیست، پکیج جیسون لازم نیست، دیگه این ریلیز لازم نیست به خاطر اینکه دینو خودش راحت میتونه اینتگریت بشه با CI. پرتیر لازم نیست، دینو فرمت رو داریم، ESLint رو میتونیم حذف کنیم لازم نیست. و این پروژه اگه npm rc هم لازم نیست، npm ignore هم لازم نیست. این پروژه اگه پروژه دینویی بود مثلا یه همچین چیزی میشد. اسکریپت بیلد من میشد دینو پابلیش همین. بعد اون میره توی JSR در حال حاضر و JSR دیگه تمام مشکلات فعلا خودش حل میکنه حالا تا یه روزی که لازم به این دردسران نباشه. حالا تایپ اسکریپت حداقل این فرایند رو یکم راحت‌تر کرده، یکی از دردسرا رو حذف کرده. اگه وقتی بخواید یک کتابخونه بسازین JSR و دینو خیلی روش منطقی تریه ولی باید در نظر داشته باشین که یک کم متفاوت دینو دیگه. یعنی دیگه کسی به جای اینکه با npm اینستال یه نفر بخواد نصبش کنه باید با npm JSR فکر کنم اد نصبش کنه اگه مثلا دینو نداشته باشه. اگه هم دینو داشته باشه با دینو اد میتونه نصبش کنه خیلی راحت. ولی اینطوری نیست که اینجا دیپلوی کنین کسایی که Node.js استفاده میکنن نتونن استفاده کنن، اتفاقا اونا میتونن استفاده کنن ولی خیلی رایج نیست. من تا حالا ندیدم کسی ازمون بخواد که با JSR چیزی نصب کنیم. دوست دارم این اتفاق زودتر بیفته برای همین اینا رو هم میگم.